سلام بچه ها، من هادی هستم و قراره تو این ویدیو یه ویدیو گیمینگ داشته باشیم و بازی براول استار رو قراره بازی کنیم و من تو این ویدیو قراره بازی براول استار رو رنکشو بازی کنم و 5 دست بازی میکنم و تو این 5 دست فقط 3 بار فرصت باختن دارم. اگه بیشتر این 3 بار شد توی ویدیوی بعدی توی خونه دوستم یک لیوان آب سرد قرار سرم بریزن دیگه توی ویدیوی بعدی. و اگرم من تونستم این چالشو ببرم، شما حتما لایک و سابسکرایب کنید، زنگولم یادتون نره، کامنت هم کنید، ممنون میشم. خب من راستش چون نمیدونم، شاید بعضی بیان بگن خب تو با این اسکین خیلی قوی میشی. من توی 6 تا اسکینه لول 9 هم واسش 10-20-30-40 میکنم. 10-20-15 بالا هم شروع میشه. 10-20-15 1060-15 هر کی میگه 16 نیست 17-18-19 20. اول با این اسکین بازی میکنم و بعدش دوباره بین این 5 تا اسکینی که میبینید پایین لول 9 هن، لول 9 و 10 هن، بعدشون دوباره 10-20-40 میکنم دیگه با اون اسکین بازی. بریم برای بازی. امیدوارم نبازیم. بازی خوبیه. ندیدم. دوباره همین مودو با یه مپ مسخره تر. آخه چه اسکینی یارو ما داره؟ چرا روش عجیب؟ چرا احساس می‌کنم این اسکینی که یارو ما داره با اسکین حریف، یکی از اسکین‌های حریف سته. همین اسکینی که اینجا داره منو لتو پار میکنه. خب چه زود یارو ما شهید شد. وای نمیر. یکیشون کجاست؟ یه دونشون میدن اون وره. ریخ سر من، به منم لتو پار کرد. یکی دیگه شون نیست. آها بزنش. به 3-1 این نامردیه. ماشالله به این یار. به چرا امید پیدا میکنم الان که پارش. خدایا همین دست اول نبازه. منم اینجوری سب کن. داداشو گلمون دعوا داره. وای من نمیدونم چرا حرکت نمیشه. چه سریعی که یوره خفنمونم مرد. هم خدا رو شکر. 1-3 1-2. آها یس. یه دست دیگه ببریم. فکر کنم اینجا قراره بمیرم. یارمون 2 سوت کشت. چطوری ممکن بود؟ یه دونه تیر حداقل بذار بزنم.
دست اول رو هم بکنم باختیم. زودی میبازم دوباره 10 20 40 کنیم. بالا دوباره 10 20 15 1060 16 هر کی میگه 16 نیست 17 18 19 20. فکر من 10 20 40 اشتباه بود جدی. من همه اسکرین بازی میکنم اما دوباره 10 20 40 کنم. 10 20 15 1060 16 هر کی میگه 16 نیست 17 18 19 20. آره تو همه اسکین افتاد. با همه اسکین یعنی این اسکین برای من افتاد. یعنی هر مودی به جز این مود بده. مشکل اینترنت قرار نیست منو ویل کنه. وای یس اولین نفر Serisi enggak apa keluar skin enggak. Is that yes چه خوب چه دو تا اسکین قشنگ سوپر پاور داره. هم اسکین یار ما هم اسکین بزنین یه دونه دیگه. چه بد بختم. وای یه نفرمون بمیره باز. دست دوم بردیم. چه اسکین یار ما سمت یار بنده سمت راستی. چه اولش خیلی باحاله. توفنگ شو میکنه میزنه. خب بریم دوباره دست 20 دوباره. این دفعه پایین شروع میکنیم ببینیم چی میفته. 10 20 15 1060 وای دوستمه. امروز نمیتونم جاش بدم. از اول چیز میکنم 10 20 15 1060 هر کی میگه 16 نیست 17 18 19 20. به اسکین هستی خود. حیف که یار من یعنی دوست من رنگش باز نشدم یعنی با هم رفتم رنگ بازی میکردم. چرا صدا میجوریه؟ ویدیو گیمی من فقط یه دونه گذاشتم. بعد تو اون ویدیو من حرف نزدم چون نمیدونستم که اگه حرف بزنیم صداش میره. فکرم مشکلی یا خدا مشکل اینترنت قرار نیست من ویل کنه. تو بازی به این مهمی رسم اصلا اون ستاره آبی هیچ فایده ای نداره. درسته یه ستاره دائمیه اما بازم هیچ فرقی نداره. بیا ببینم مخ میپروور. خدا رو شکر من اینجا این دست جلوه و من باید اینو بزنم.
یس. نمیرم تو رو خدا نمیرم. چه شانس خوبی. این دست برد با ماست. احساس کنیم دست قشنگ. چرا اینجوری؟ وای شانس رو برم. دو نفر دیگه رو این خیرس خیلی آها یه نفر دیگه رو بزنیم تمام. وای من دستم بود، یعنی دستم نخورد، نزدیک بود. بزن یس دست سومم برد. بنازم دوست من همش داره چیز میکنه، بعدا هم بهش توضیح میدم که چی شد دیگه انشالله. اگرم الان فکر کنم دست سوم تموم شد، دست بعدی و بعدیشو هم ببرم چالش رو بردم. اگه فقط یه دست تو این دو دست من ببازم، یعنی اگه هر دو دست رو ببازم دیگه، اگه هر دو دست رو ببازم کل چالش رو باختم. اما اگه هم یه دستشم ببرم بازم، اگه یا ببرم یا ببازم در صورت چیز میشه، چالش قبول و من چالش رو بردم. ای وای من یادم رفت 10-20-40 کنم. وای ببخشید من کلا یادم رفته بود. یکی بره اونو بگیره، تو برو اونو بگیر من برم خاک دوستی داره. بزن یس بردم. بزن نه من برد میخوام بزن یس. یه فاتحه و رو من بخونید. باختم. عصبانی نبود. مال اونا این چیزی که کشت من خواهم گیری افتادی. من دیگه زور خودم زدم، الان باید برم دفاع کنم. یکی بره اونو بگیر. نه الان باید برگردیم میخوام چیزه. نمیدونم چرا من بخوام دیوونه بردیم. خوبه دست بعدی اگر هم ببازیم یا اگر هم ببریم حتما چندش تمام میشه دیگه. بود چقدر من این مود بدم میاد. آقا من یه دفعه همینجا 10-20-40 میکنم. یه دفعه من همینجا اسکین قبلی هم چیز میشه سری با 10-20-40 کنم. 10-20-15-16 هر کی میگه 16 نیست 17-18-19-20 این پوکو افتاد. امیدوارم دست آخرم بالاخره ببریم. دست آخر من به یارم یه دونه آبکی بدم. این من میترسم. بیای بزنم کارم میکنم. زدمش خودم نفهمیدم با این لگی. اینجا ماشالله بهش بگیم ماشالله. ممنون. 10
باید دست آخر میبره. یا خدا شدت استرس دارم کباب چه استرسی یا خدا یه دست دیگه یه دونه یه بار دیگه هر کدوم بمیره بگیرید. وای باختیم اما بالاخره فصل دستم بردم. من چنل تو این بازی بردم و شما حتما لایک و سابسکرایب بکنید و حتما زنگوله هم بزنید دیگه تا ویدیوهای بعدی. فعلا خدا حافظ.